درود دوستان خوبم، خوش آمدید. هوس خوردن شیرینی کرده اید؟ بدون اینکه حس بدی داشته باشید، شکلات تلخ بخورید. شکلات تلخ علاوه بر نداشتن مضرات شیرینی، فواید زیادی هم برای سلامت شما داره. در این ویدیو به 9 فایده شکلات تلخ برای سلامتی شما میپردازیم. پس تا انتهای ویدیو با من در کانال پرش همراه باشید. شکلات انواع زیادی داره و همه اونا مفید نیستن. بسیاری از شکلات‌ها دارای قند و چربی بسیار زیادی هستند که میتونه بر سلامت شما تاثیر منفی بذاره. درست مثل تمام خوراکی‌های شیرین که بعضی برای سلامتی مفیدن و بعضی فقط یک شیرینی هستند. شکلات هم از این قاعده مستثنا نیست. پس در هنگام خرید به این نکته توجه فرمایید. شکلات تلخ سرشار از فلاونوئیدهاست. فلاونوئیدها مواد مغذی گیاهی هستند که در بدن به عنوان آنتی اکسیدان عمل می‌کنند. آنتی اکسیدان ها برای سلامت و تندرستی کلی بدن شما بسیار مهمند. آنتی اکسیدان ها برای بدن بسیار ضروری هستند چون باعث کاهش تشکیل رادیکال های آزاد یا اتم های التهابی مضر که سلول های سالم رو تخریب می‌کنند می‌شود. البته آنتی اکسیدان ها در بسیاری از خوراکی های سالم وجود دارند که برای حفظ سلامتی شما مفیدند. این خوراکی ها شامل توت فرنگی، مغزها، دانه ها و سبزیجاتند. مزایای سلامتی شکلات تلخ قابل توجه و از لحاظ علمی اثبات شده است. علاوه بر این اگر شما علاقه‌ای به تلخی ندارید نیازی نیست شکلاتتون بسیار تلخ باشه. تنها کافیه درصدش بیش از 50 باشه تا بتونید از فواید سلامتی اون بهره مند بشید. در ادامه به 9 فایده شکلات تلخ میپردازیم. شماره 1 میتونه استرس رو کاهش بده. شکلات تلخ سرشار از فلاونوئید هاست که به کاهش التهاب در بدن کمک میکنه. این میان وعده شیرین با کاهش استرس اکسیداتیو، استرس های غیر ضروری شما رو برطرف میسازه. در مطالعه‌ای که مؤسسه ملی بهداشت آمریکا انجام داد مشخص شد مصرف روزانه 40 گرم شکلات تلخ سطح استرس رو به طور قابل توجهی پایین میاره. افرادی که در این تحقیق مورد آزمایش قرار گرفته بودند افراد پر استرسی بودند و همه خانم بودند. پس خانم ها نگران مصرف شکلات نباشید. 40 گرم شکلات تلخ اندازه 3 تا مربع با سایز معموله که میتونید با خیال راحت مصرف کنید و لذت خوردنش رو به علاوه فایدهش یک جا ببرید. شماره 2 میتونه حافظه رو تقویت کنه. از اونجایی که شکلات تلخ باعث کاهش التهاب در بدن میشه، مغز هم از فواید اون بهره مند میشه. از خوردن شکلات تلخ لذت ببرید، به ویژه اگه امتحان مهمی پیش رو دارید. فلاونوئیدهای کاکائو موجب بروز خواص نوتروپیکی میشود. نوتروپیک ها عملکرد شناختی به ویژه حافظه، تمرکز و حتی انگیزه رو تقویت میکنند. در مطالعه اثرات شکلات تلخ رو در افراد سالم مورد بررسی قرار دادند و به نتایج قابل توجهی دست پیدا کردند. مطالعه نشون داد افراد سالمی که شکلات تلخ خوردند فعالیت مثبت مغزی داشتند، اما کسانی که شکلات شیری خوردند هیچ تفاوتی نشان ندادند. این به این خاطر است که شکلات تلخ بالاترین مقدار فلاونوئید رو داره. اگه قصد دارید که بیشتر مؤثر باشید و حتی نیاز به افزایش انگیزه دارید، شکلات تلخ نقطه شروع اونه. شماره 3 میتونه دید شما رو بهتر کنه. محققان دریافتند که خوردن شکلات تلخ نسبت به شکلات شیری برای بهبود دید و بینایی مفیده. خوردن شکلات تلخ باعث افزایش تیزبینی و کنتراست دید شما میشه و برای بهره بردن از مزایای بینایی شکلات تلخ باید خدمتتون بگم که هرچه شکلات تلخ درصد بالاتری داشته باشه برای افزایش تیزبینی و کنتراست بینایی بهتره. شماره 4 میتونه کمک کنه که بخوابید چون که شکلات تلخ سروتونین داره. سروتونین هورمونی حیاتیه که سبب آرام کردن و متعادل کردن خلق و عواطف میشه و از این بابت باعث احساس خواب در شما میشه و کمک بزرگی برای داشتن یک خواب شبانه خوب برای شماست. در این رابطه ویدئوی درمان همیشگی بیخوابی و کمخوابی رو که لینکش رو زیر همین ویدئو میذارم حتما ببینید. اگه به سلامت کلی بدن خود علاقه دارید، چرخه خواب سالم یکی از مهمترین عواملیه که باید به اون توجه داشته باشید. شما میتونید غذای سالم بخورید، ورزش کافی داشته باشید و حتی مدیتیشن کنید. اما اگه خوب نخوابید بدن شما آسیب میبینه. هیچ وقت قدرت خواب خوب شبانه رو در سلامتتون نادیده نگیرید. اگه بیخوابی یا کمخوابی دارید قبل خواب چند تکه شکلات تلخ مصرف کنید تا آرامش بیشتری پیدا کنید و زودتر به خواب بروید.
در کل خوردن میان وعده سبک قبل از خواب در اکثر افراد به ویژه اونایی که استرس زیادی دارن مفیده. شماره 5 میتونه سلامت دستگاه گوارش رو تقویت کنه. شکلات تلخ سرشار از سروتونینه. برای همین برای روده ها هم مفیده. دلیلش هم اینه که روده میزبان بیلیون باکتریه و 90% سروتونین در روده تولید میشه و سروتونین فقط هورمون بهبود سلامت مغز نیست، بلکه عمیقاً به سلامت گوارش هم مرتبطه. شکلات تلخ سبب بهبود جذب کربوهیدرات در روده ها میشه. حتی میتونه جمعیت باکتریای سالم روده رو افزایش بده و با کاهش باکتریای مضر وضعیت کلی سلامت روده رو بهتر کنه. شماره 6 میتونه به سلامت قلب کمک کنه. بیماری قلبی عروقی یکی از شایع‌ترین بیماری‌های مزمن در جوامع بشریه و چه کسی فکر می‌کرد شکلات تلخ برای این بیماری‌ها مفید باشه؟ فواید سلامتی شکلات تلخ نصیب کل بدن به ویژه قلب میشه. در مطالعه‌ای که انجام شد وقتی که شکلات تلخ، بادام و کاکائو بخشی از رژیم غذایی رو تشکیل داده بودند، خطر بیماری کرونری قلب به شکل معناداری کاهش یافت. شکلات تلخ اثرات مثبت اصلاحی بر چربی خون داره و باعث بهبود عملکرد قلب میشه و میتونه سطح کلسترول LDL خون رو در مدت کوتاهی پایین بیاره. فراموش نکنید همیشه چند تکه شکلات تلخ بخورید تا از فواید قلبی اون بهره مند شوید. شماره 7 میتونه خطر سرطان رو کم کنه. کاهش خطر ابتلا به سرطان موضوعی بحث برانگیزه و اینکه بگیم شکلات تلخ به تنهایی این کار رو انجام میده نیاز به تحقیق بیشتری داره. اما تحقیقاتی وجود داره که نشون میده مصرف شکلات تلخ در برخی سرطان‌ها مثل سرطان تیروئید و لوزالمعده تاثیر مثبت داشته و مطابق تحقیقی که در انستیتو ملی سلامت آمریکا انجام شد مشخص گردید شکلات تلخ اثر محافظتی در برابر سرطان‌ها داره. شماره 8 میتونه متابولیسم رو افزایش بده. افزایش متابولیسم به حفظ وزن مناسب و سالم و پیشگیری از بیماری مزمن رایج کمک میکنه. دانشمندان در مطالعه‌ای که انجام دادن فهمیدن مصرف 40 گرم شکلات تلخ در روز، یعنی 3 تکه مربعی کوچک، میتونه فلور مفید روده و متابولیسم رو افزایش بده. فلور روده همون باکتریای مفید روده است و از آنجایی که افزایش باکتریای مفید روده تاثیر مثبتی بر گوارش شما داره، بنابراین اضافه کردن چند تا مربع شکلات تلخ به روتین شما هیچ ضرری برای شما نداره. شماره 9 میتونه خطر مقاومت انسولینی رو کاهش بده. پس شکلات تلخ برای افراد مبتلا به دیابت نوع 2 و در پیشگیری از دیابت بارداری در زنان باردار نیز مؤثر و مفیده. فلاونوئیدهای کاکائو در شکلات تلخ با تنظیم سنتز پروتئین در بدن حساسیت انسولینی رو افزایش میدن و مطابق تحقیقات انجام شده مشخص گردیده که سبک زندگی و رژیم غذایی سالم از فاکتورهای اساسی و ضروری برای پیشگیری از مقاومت انسولینی در بدنه و شکلات تلخ میتونه بخشی از رژیم غذایی سالم شما رو تشکیل بده. در پایان از اینکه تا آخر همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو را جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما میشه. شاد، سلامت و پیروز باشید. تا برنامه بعد، بدرود.